everyone. It's Christmas Eve, December 24th, 2015 in Toronto, Canada. Who would have believed that I could be riding my motorcycle on Christmas Eve? It's amazing today. Grass is green, people are happy. Tomorrow's Christmas. دسامبر 2015 است در شهر تورنتو کانادا که معمولا این موقع همیشه پر برفه تا 1 متر ممکنه برف باشه. امروز ما آفتاب داریم و چمن و هوای خوب موتور سواری. فکر نمی کنم دوباره در 100 سال آینده همچین چیزی ببینیم. من امروز دارم استفاده می کنم از این مسئله، جای شما رو خالی می کنم. انشالله که دفعه دیگه با هم. قربونتون برم. خداحافظ.